کیه؟ فرید تویی؟ میتونم بیام داخل؟ آره حتما. این چه سوالیه؟ همه چی خوبه؟ من حالم خوبه. داداش و زن داداش چطورن؟ همه خوبن. پدر که همیشه به یاد تو هست و مادر اون بهت خیلی سلام رسوند. سلام منو بهش برسون. چی میخوای برات بیارم؟ چای یا قهوه؟ هرچی خودت میخوای، اما حتما 2 فنجون بیار. دوست ندارم تنها بخورم. و راستی یه چیز دیگه، از اینکه اومدم اینجا ناراحت که نشدی؟ نه اصلا اینطور نیست. از اومدنت خیلی هم خوشحال شدم. تو بشین، من 2 چای میارم. بفرما. ممنون. چقدر زود حاضر شد. چای درست کردن خیلی آسونه. 2 دقیقه‌ای درست میشه. واقعا خوشمزه است. نوش جانت. یه لحظه. ببخشید، من باید تلفنمو جواب بدم. الو فرید، کجایی؟ خونه جانانم رحیم. تو چی کار میکنی؟ چی شده؟ داشتم با جانان چای میخوردم که تو زنگ زدی. اگه اون تماس تو ببینه چی؟ مشکل پیش میاد. پس لطفاً برام مشکل درست نکن. ببینم باش حرف زدی یا نه؟ رحیم چت شده؟ اگه یهو باش حرف بزنم بهم شک میکنه. اینجور چیزا زمان میبره. باشه. خیلی خوب، بعداً حرف میزنیم.